دیگه الان هممون میدونیم که رفرنس چه اهمیت زیادی توی میکس و مسترینگ داره. رفرنسه که به شما یه گاید کلی میده و نمیذاره که شما از اون گاید خارج بشید، چه توی میکس چه توی مسترینگ، حتی توی تنظیم رفرنس میتونه به شما کمک خیلی زیادی بکنه. توی این قسمت از پلاگین داغ یک پلاگینی براتون آوردم که خوراکش همین رفرنسه، یعنی اصلا برای رفرنس طراحی شده. کلی آپشن‌های باحال به شما میده که توی تمام بخش‌های مختلف، چه از لحاظ فرکانسی، چه از لحاظ داینامیکی، چه از لحاظ ایمیجینگ، موزیکتون رو با رفرنسی که دارید مقایسه بکنید. این پلاگینی نیست جز ADPTR Metric AB. همون A و B که نوشته قشنگ معلومه که برای مقایسه دو تا چیز با هم دیگه است. حالا اینجا ما چیز نداریم، برای مقایسه همون موزیک خودمون با موزیک رفرنسمونه. یه چیزی که این دفعه، چون من همیشه اول ویدیو اینو نمیگم، آخر ویدیو میگم، فکر کنم دلیلش اینه. اگر ویدیوها رو میبینید و دوست دارید لایک کنید لطفاً، چون لایک ویدیو هم خیلی پایینه. یه مدتی هم کانالم نبود، حدود فکر کنم 3-4 ماه 5 ماه کانالم کلن همه چیش صفره، نبوده که اصلا شما بتونید ویدیوها رو ببینید. کلن کانالم خیلی پایینه و نیاز دارم به حمایتاتون. کامنت خیلی خوب میذارید، دمتون گرم. لایک هم بکنید، ساباتون رو چک کنید نریخته باشه و کلا حمایت بکنید که برگردیم به جای قبلی و بعدم از جای قبلی رد بشیم و بریم کلا بهتر کنیم. بریم سراغ آموزشمون. پلاگینو که باز میکنید اینجا یه A و B گنده نوشته که خیلی کارو راحت‌تر میکنه. از همینجا راحت میتونید بین موزیک خودتون و موزیکی که به عنوان رفرنس انتخاب کردید جابجا بشید. اینجا رو اگر دقت بکنید 16 تا بلوک خالیه، یعنی شما 16 تا موزیک رو میتونید به عنوان رفرنس به این پلاگین اد بکنید و بینشون جابجا بشید. مثلا من این چند تا موزیک رو همه رو سلکت میکنم و میکشم میارم داخل FL استودیو، اینجا ول میکنم. میبینید که همشون با هم اد شد به پلاگین. اینا موزیکاییه که توی استودیو یوتیوب هست، چون ما تو یوتیوب کپی رایت داریم. من اینها رو میارم که خیالم راحت باشه. خب الان من اگر اینجا بیام موزیک خودمو یه تیکشو سلکت بکنم، همین تیکه دراپش، و بیام اینجا داخل پلاگین پلی که بکنم، این الان موزیک خودمه. حالا میرم روی حالت B، یک کدوم که نزدیکتره به موزیک خودم. خب این نزدیکتره به موزیک من، ولی حالا الان اصلا مهم نیستش. من الان نمیخوام موزیکم و مسترش رو انجام بدم، یعنی این موزیک میکس و مستر شده. احتمالاً هم شنیدین، ریمیکس سیروان توی کانال یوتیوبم، توی کانال تلگرامم هست. پس من الان میتونم با جابجا شدن روی A و B بین موزیک اصلی و موزیک رفرنسم جابجا بشم. کلا توی این پلاگین وقتی آبیه یعنی موزیک خودتونه، وقتی نارنجیه یعنی موزیک رفرنستونه. حتی اینجا 2 تا ستون داره، حالا ستون که همون دی بی متر داره به اصطلاح خودمون، و این دی بی مترها اینی که آبیه یعنی نوشته A، اونی که موزیک خودمونه، این B هم که اون رفرنسمونه. خیلی نمیخوام جزئیاتو بگم وقت ویدیو پر بشه، همون چیزا خیلی مهمش رو بهتون میگم که بتونید استفاده بکنید. یه مونو، یه سایت داریم که این خیلی کاربردیه. شما میتونید موزیکتون رو توی حالت مونو و سایت بشنوید و مقایسه بکنید. بیایم سراغ بخش اصلی کارمون. این بالا ما چند تا سربرگ داریم که هر کدوم از اینها رو جلوتر براتون توضیح میدم. اول از همه همین پلی بک، به محض اینکه شما موزیکا رو اد میکنید توی این پلی بک اینطوری بهتون نشون میده. داره یک ویو فرمی از موزیک به ما نشون میده برای اینکه ما انتخاب بکنیم کدوم بخش موزیک پلی بشه. اوکی. میتونید پرچم بذارید. یعنی چی؟ یعنی من این تیکه موزیک رو میخوام پلی بشه، یکو میزنم میارم اینجا، مثلا میخوام تا اینجا لوپ. ببین لوپو میزنم و اینطوری میتونم انتخاب بکنم. دیگه این شماره 1 شد همین بازه‌ای که انتخاب کردم. اوکی. حالا میتونم بیام یه پرچم دیگه بذارم، مثلا شماره 2 رو بیارم اینجا و باز اینا هم بیام لوپو بزنم. خب الان اگر من 1 بزنم این تیکه پلی میشه، 2 رو بزنم این تیکه پلی میشه. اوکی. اینجا اومده 5 تا بازه فرکانسی رو برای ما مشخص کرده که ما میتونیم بین این 5 تا جابجا بشیم. مثلا میذارم روی مید. اگر بیام توی این حالت اسپکتروم میبینید که قشنگ نشون میده. موزیک خودم، موزیک رفرنس.
موزیک خودمون فکر میکنم میکس و مسترش بهتره. حالا یا هم که میتونیم ریست بکنیم. اینجا هم یه دونه 12 دسیبل و 24 دسیبل نمیشه، این همون شیب شماه. یعنی مثلا من اگر اینو بذارم روی مید، اگر بیام اینجا بذارم روی 24، میبینید که با شیب بیشتری میبره، یعنی فرکانس های های، فرکانس های بد و قبلش دیگه کلا کات میشه. خب اینجا ما یه گزینه دیگه هم داریم نوشته مچ، یعنی لودنس مچ. یعنی چی؟ یعنی اگر رفرنس من ولوم کمتر یا بیشتری داره از موزیک من، این میاد بالانسش میکنه که از لحاظ لودنس یکی باشن که من یه وقت گوشم مثلا اشتباه نکنه. حالا اینو امتحان بکنیم ببینیم چیکار میکنه. خب اومد 1.7 دسیبل رفرنس منو ولومش رو برد بالا. چرا؟ چون موزیک من لودنسش یکم بیشتره از این موزیک. بیایم توی بخش اسپکتروم. اینجا هم یه بخش خیلی کاربردیه، یعنی اینجا یکی از مهمترین بخشاشه که شما از لحاظ فرکانسی دوتا موزیک رو با هم مقایسه میکنید. گزینه‌های خیلی مهمی که اینجا داریم، یکی همینه‌هاه که بهتون گفتم چیه، یکی اینجا دیسپلیش به صورت سینگل باشه، دوال باشه یا روی همدیگه نشون بده. ببینید الان سینگله، دوال، بالاییه موزیک منه، پایینیه موزیک رفرنسه. این یکی هم که داره روی هم نشون میده. خودم بیشتر روی دوالم، این یکی رو حال نمی کنم. سینگلم که خب بیشتر روی دوال کار میکنم. اینجا هم شما میتونید خودتون به صورت دستی بازه‌ای که میخواید توش مقایسه بکنید رو تعیین بکنید، مثلا بین 142 هرتز تا 551 هرتز. این زنجیر رو اگه بزنیم با این کناریش قفل میشه. این حالت نمایششه که کدوم بازه رو زوم بکنه و نشون بده. یه نکته دیگه که اینجا داریم، اینجا شما میتونید روی حالتهای مختلف نمایش، مثلا اینطوری حالت اکولایزره، اینجا یکم تراکنش بیشتر میشه، اینجا یه دسته‌بندی دیگه داره و اینم بهترینش همین اولیه. من خودم همیشه روی اولیم. بریم سراغ سربرگ سوم که نوشته کارلیشن. این کارلیشن میاد میزان مید و ساید بودن بازهای فرکانسی مختلف شما رو نشون میده. خیلی انگار شبیه به ایمیجر میشه، یعنی ایمیجر هم دقیقاً همین کارو میکنه، ولی خب این البته ایمیجری که اینجا داره قشنگ روی فرکانس نشون میده، ولی این برای اینه که ببینید کدوم بخش اوورسایت شده. ببینید قرمز میشه، هر چقدر به این قرمزی ها نزدیکتر بشه یعنی بیشتر سایت شده. ببینیم پایینی رفرنس هم، بالایی موزیک خودم. اگر من بیام اینجا یه دونه ماکسیموس باز بکنم، مثلا فرکانس های مید رو کاملا مید بکنم، فرکانس های لو رو کاملا مید بکنم، فرکانس های های رو کاملا سایت بکنم، الان احتمالا این بخش رو باید خیلی سایت نشون بده. ببین اینا چسبیده به بالا، اینو بزنم رو سینگل، این تیکه مید و لو میدم چسبیده به بالا، این تیکه که من سایت کردم اومده پایین، یعنی فرکانس های های. استریو ایمیج هم بد نیست. ببینید از لحاظ ایمیجینگ میاد موزیک شما رو بررسی میکنه. دوباره میتونید بذارید روی حالت دوال با موزیک رفرنستون مقایسه بکنید. ببینید اینجا یک هولد نوشته، این سایه‌ای که داره به ما میده، میبینی یه خط باز دورش یک حالت ابره. خب این همونه. اگر من اینو بردارم میبینی دقیقاً با خود این خطه داره واکنش نشون میده. حالا اگر من اینو بذارم این 1 ثانیه رو بکنم 5 ثانیه، میبینی این قضیه توی همین اسپکتروممون هم هستا. ببین اینجا هم هست. من اینو بذارم روی 5، این میمونه 5 ثانیه میمونه، بعد شروع میکنه به پایین اومدن. اینم که استریو ایمیج دیگه چیز خاصی نداره. قطعاً هر چقدر این بازتر میشه انگار صدا ایمیج تره، هر چقدر بسته تر میشه صدای ما میدتره و گزینه یعنی مورد خاصی نداره که من بخوام توضیح بدم. میایم سراغ داینامیک. اینجا میاد موزیک شما رو از لحاظ داینامیکی و اینکه چقدر کمپرس شده، چقدر لیمیت شده، به اصطلاح له شده، هر چقدر این ببینید هر چقدر این پایین تر باشه موزیک داینامیک کمتری داره. یعنی چی؟ یعنی لیمیت بیشتری روش انجام شده. الان موزیک من بیشتر لیمیت شده، LUFS پایین تری داره نسبت به این. اوکی، اگر من بیام اینجا توی لیمیترم و اینو بذارم مثلا روی، ببین
الان میبینی که این اومد اینجا. اوکی، حالا اگر من اینو بیارم رو 4 میبینی اومد پایین‌تر. چرا؟ چون داره داینامیکا رو کمپرس میکنه، لیمیت میکنه. الان هم که میبینید کلا خیلی کمپرس شده. پس این داره میزان این که چقدر شما داینامیک دارید. مثلا داینامیک اولتون اینجا، داینامیک دومتون اینجاه. خب یه فاصله زیادی بینشونه، پس این میره بالاتر. اگر من زیاد لیمیت کرده باشم این دوتا داینامیک به هم نزدیک میشه. الان موزیک من اینطوریه، موزیک رفرنس هم اینطوریه. اوکی، داینامیک بیشتری داره. میایم بخش آخر، بخش لودنس. اینجا هم بخش خیلی مهمیه که موزیکتون رو از لحاظ لودنس میایید با هم دیگه مقایسه میکنید. این دوال همیشه فعال باشه، رو سینگل آخه فایده ای نداره. 3 تا ستون به ما داده، 3 تا دی بی متر به ما داده. یکیش لحظه‌ایه، یکیش شورت تایمه، یعنی یکم باز حد وسط رو میگیره، خیلی لحظه‌ای نیست. یکی هم که لانگ تایمه، یعنی هر 10 ثانیه داره میانگین میگیره. مثلا اگر این هر 1 ثانیه داره بروز میشه، این هر 5 ثانیه، این هر 10 ثانیه. قطعا الان موزیک من میبینید که LUFS پایین تری، یعنی LUFS بالاتری داره و ولوم بیشتری داره میده. اینجا رو ببین، میانگین موزیک من 7 و 9، این یکی 10 و 1. انگار 2 دسیبل مال من LUFSش بالاتره. حالا اینجا شما یک تارگت دارین، الان روی منفی 14 LUFS، چون منفی 14 یک استانداردیه که اکثر پلتفرما میخوان. این از همون اول خودش گذاشته روی منفی 14. اگر من اینو بذارم روی 0، ببین اون تارگت رفت. اگر بیارم پایین، مثلا میذارم رو منفی 30، میاد رو منفی 30، میگه شما از تارگتت انقدر دور شدی. خودش هم الان ببین روی اسپاتیفای منفی 14 LUFS میخواد و شما میتونید از این گزینه اینجا بیاید تعیین بکنید. مثلا من میخوام بیام رو آیتیونز یا میخوام بیام روی یوتیوب، داره یوتیوب، برای یوتیوب میگه منفی 13 LUFS، آیتیونز میگه منفی 16 LUFS. اینو تعیین بکنید و به اون تارگتتون موزیکتون رو نزدیکتر بکنید. اینم یه آپشن خیلی باحالیه. چیز خاص دیگه ای نداره، یعنی کلیتش رو الان متوجه شدید که هر کدوم از این پنجره ها برای مقایسه کدوم بخش موزیک شما، از لحاظ فرکانسی، از لحاظ داینامیکی، از لحاظ ایمیجینگ، از لحاظ لودنس، از همه لحاظها شما میتونید موزیکتون رو با موزیک‌های رفرنستون قیاس بکنید و یک میکس خیلی خوبی رو داشته باشید. من از این پلاگین تا حالا تو ویدیوهام زیاد صحبت کرده بودم، بهتون زیاد گفته بودم، ولی الان میخواستم که کامل بهتون معرفی بکنم که بتونید با این پلاگین قشنگ کار بکنید و مسترینگ‌های خیلی بمب و خفنی بزنید. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، نظر انگلیسی حسابتون هم چک کنید که نپریده باشه. تا ویدیو بعدی میبینمتون.